مرگی که قطعا خواهد آمد اما معلوم نیست کی، امنیت زندگی رو از بین میبره. وقتی تو امنیت نداری، اون وقت توصیه های خیام به عنوان یک انسان کم کم بود. اگه تو نمیدونی کی میمیری ولی حتما میمیری، این لحظه‌ای که در اون هستیم شاید تنها فرصت ما از زندگی باشه. کی میدونه لحظه دیگری هست؟ اگر من همه فرصتم، همه سهمم از زمان همین لحظه باشه، باید چیکار کنم؟ مطمئناً اولویت بندی میکنم، مطمئناً این لحظه رو از دست نمیدم. مشهوره که در بلندی ها و ویرانی ها زندگی میکنه فاخته. حالا میخونه میگه کوکو کوکو، اما معنی داره. کو کجاست؟ یعنی همه اون عظمتی که در گذشته بود. این یکی از موضوعات شعر خیام، یادآوری عظمت های فانی. میگه آن قصر که با چرخ همی زد پهلو، پهلو زدن یعنی برابری کردن، این قصر با شکوه بوده. آن قصر که